امروز جمعه آخر هفته 29 نوامبر 9 آذر ماه در خدمتتون هستم. یه سر بزنیم به طلا ببینیم طلا امروز میتونه چه جهتی به خودش ببینه. فقط قبلش بریم فارکس فکتوری یه نگاه بکنیم ببینیم اخبار امروز توی فارکس فکتوری چیه. ما روی فارکس فکتوری شاخص خرد و فروشی آلمان رو داریم ساعت 10 که گذشته. الان من دارم این ویدیو رو ضبط می‌کنم. عدد قبلی و پیش بینیش رو داریم می‌بینیم. اگه عدد واقعی بهتر از پیش بینی باشه بهمون میتونه نشون بده که وضعیت اقتصادی آلمان به نفع یورو باشه و مثبت باشه و ممکنه رو حالا یورو یو اس دی یه تاثیر و یه فشار نزولی رو داشته باشه. ولی با طلا ممکنه که ما یکم صعود روش ببینیم، یعنی با تقویت یورو ما میتونیم صعود روی طلا ببینیم. میریم جی دی پی سوئیس سی اچ اف ببینیم اخبارش چی داره بهمون میگه. عدد قبلی 14 بوده، پیش بینی 7. اگه جی دی پی سوئیس که فرانک سوئیس رو تقویت میکنه افزایش بده و قوی ترش کنه، خب ما میبینیم که یه ضعف دلاری اینجا هم داریم. پس یه دونه واسه یورو شد ضعف دلار، یه دونه هم واسه سوئیس شد ضعف دلار و واسه طلا هم تاثیر اونجوری نداره که مثلا بخوایم ببینیم تاثیرش چجوری میتونه باشه. ساعت 12:30 و 1 ما سی پی آی و کور سی پی آی داریم واسه یورو، مال سالانه، همش مال سالانه هست و بعدش هم سی پی آی ماهانه ایتالیا رو داریم. قبلش فقط کور سی پی آی و سی پی آی حوزه یورو پیش بینی 2.7 و قبلی 2.8. دوباره قبلی 3.1 بوده، پیش بینی 2.7، یعنی پیش بینی ها 2.7 بوده ولی قبلی 3.1. اگه سی پی آی کاهش دهنده باشه این یعنی یه فشار تورمی میاد وسط و ممکنه توی نرخ بهره حوزه اروپا تاثیر بذاره و باعث ضعف یورو بشه و دلار رو تقویت کنه. پس ما الان میتونیم بگیم 2.1 به نفع یورو هست. تاثیرش هم روی طلا میتونه با تقویت دلار طلا یکم کاهشی بشه. حالا ما چارت هم میبینیم بلند مدتش هم من واسهتون بررسی میکنم. بعدش هم روی جی دی پی کانادا ما ساعت 16:30 فکر کنم اخبار داریم. بله 16:30 ما جی دی پی ماهانه دلار کانادا رو داریم که پیش بینیش 0.3 و قبلیش هم 0 بوده. این بهمون چیا میگه؟ میگه که نشون دهنده اینه که دلار کانادا ضعیف میشه و ممکنه دلار آمریکا یکم سودی تر باشه. بعدش هم خب میرسیم تغییر خالص شغلی کانادا و اخبار دیگه ای که حالا اونقدر مهم نیستن. پس کلیاتش این شد که ما میتونیم انتظار داشته باشیم بعد از سبکسنگی کردن دلار آمریکا را یکم تقویت شده تر ببینیم و حالا امروز نوسانات صعودی یا فشار صعودی روی دلار آمریکا بیشتر باشه و از طرف دیگه با تقویت دلار ما یکم حالا فشار نزول را روی طلا ببینیم، یکم بیشتر انتظار ریزش را ازش داشته باشیم. پس این شد از اخبار آخر هفته امروزمون. من برم چارت هفتگی طلا رو بیارم که تحلیل کنیم. اینجاها بودیم که من واسهتون تحلیل کردم، گفتم که ما خوردیم به کیجنسن، رو به بالا حرکت کردیم، به سقف هفتگی خوردیم، از اونجا ریجکت شدیم. لازمه این که ما رو به پایین حرکت کنیم شکستن این لول های مهمیه که این زیر هست. در غیر این صورت ما میتونیم صعود طلا را ببینیم. نسبت به اخبارم باید چک کنیم. اخبار بلند مدت روی طلا مثبته، پس ما میتونیم صعود طلا را بیشتر توی بلند مدت در نظر بگیریم. پس تایم هفتگی نسبت به اخبار ما بلند مدت صعودی روی طلا میبینیم به شرط اینکه حالا برقرار باشه. ممکنه تغییر بکنه در آینده، من آپدیتاشو توی ویدیوهای آینده بهتون میدم، ولی فعلا کلیاتش اینجوریه که ما داریم میبینیم 63 و 93 صاف شدن، کیجنسن صاف شده، چینش و گارد خطوط سودی که داشتیم الان یکم به هم خورده، کندلا اومدن ما بین خطوط تنکانسن و کیجنسن، حالا هم یه جور حالت ایستادن یا به خودشون گرفتن. فاصله خطوط از هم خوبه، فاصله خطوط از ابر یه کوچولو میشه گفت زیاد شده تا حدی و با 63 هم زیاد شده. پس من انتظار یه کوچولو کشش رو به سمت حالا یا ابر یا 63 یا حالا وایسادن رو دارم توی تایم هفتگی. برم تایم روزانه. توی تایم روزانه داریم میبینیم که کندلا بعد از اینکه وارد ابر شدن یه نوسانی داشتن، دوباره رو به بالا رفتن ولی خب قدرت نبوده چون توی ابر بوده، نوسان قوی نبوده و ما دوباره با یه دونه کندل اومدیم تقریبا 70-80% اونو پس گرفتیم. الان هم نوسانای زیادی ها داریم میبینیم. کندل‌های سبز خیلی کوچیکه، ما 3-4 تا کندل سبز زدیم رفتیم بالا، با یه دونه کندل نصف بیشترش رو برگشتیم. الان باز داریم سعی می‌کنیم که بریم بالا ولی خب نمیشه.
اگه بخوایم حرکت نزولی داشته باشیم ما حد فاصلمون اینجاها هست که بخوایم ریزش کنیم. اگه نه بخواد بیاد بازی در بیاره از اینجا رد شه به ضرر ما میتونه باشه و این یه منطقه مهمیه میتونه اینجا شکل بده. فعلا خوردیم به کیجنسن یک روزه، داریم ازش ریجکت میشیم. از طرفی داریم میبینیم که کراس داره صورت میگیره، ADX حجم نداره، فاصله 60-93 یکم زیاد شده، ابرم داره حالا کراس سعودیش انجام میده. اینجا یه دونه بنچمارک حالت میتونه واسه ما داشته باشه. من اینو آپدیت کنم، حالا چون کیجنسن اینجا داریم من اینو آپدیت میکنم، جاشو تغییر میدم، میاریم میذاریمش مثلا اینجاها، یه همچین جایی میذاریم واسه جای ابرمون و قبلش بذار من این خط زردم که سیگنال نزول بوده پاک کنم، میتونیم اینجا بذاریم واسه نزول یکم کوچیک‌تر حالا میشه، مثلا این حالتی میشه. پس این شد واسه نزول ما. جای مهمیه اینجا بعد از حالا کیجنسن که اینجا هست، من کیجنسن یک روزه رو اینجا مشخص کنم. رسیدیم به تحلیل زمانی 17 4 ساعته. اینجا ما ابر رو شکستیم، رو به بالا حرکتمون رو داشتیم ولی خب کراس صورت نگرفته بود، فاصله زیاد بود، اینجا یه کوچولو فلت بوده، سویچ اپ بوده، یه برگشت پرقدرتی رو داشتیم، یه گپی ما بین خطوط کندلا اینجا ایجاد شده. گپ قاعدتا خیلی مهمه، ما تو روزانه این گپ رو پیدا کردیم، اومدیم 4 ساعته دیدیم بعد اینجا ناحیه مهمی بوده واسه ما. فعلا انتظاری که میتونیم داشته باشیم اگه بخواد روند سوریش رو ادامه بده و خب قوی حرکتش رو انجام بده. الان قدرتی من نمیبینم واسه 4 ساعته طلا، قدرتی نمیبینم. اینجا بیسی ها شکل دادن و اینجا فلت شدن، خطوط حمایتشون کردن ولی ابر خیلی کلفته، داخل ابر نوسان زیاده، داخل ابر کلا نمیتونیم نتیجه گیری بکنیم. فعلا واسه تحلیل زمانی من پیش میرم چون خود خطوط داده ای بهم نمیدن، میتونه کندل 4 ساعته بعدی بخوره اینجا ریزش کنه، از اینجا سودیشه و حالا اینجا نوساناتی رو داشته باشه. باید دقت کنید، تحلیل زمانی را خودتون اضافه کنید. اینجا حالا تاریخاش هست 29 سوم تاریخاش هست، خودتون اضافه کنید که در لحظه چکش کنید، چون من نمیتونم آپدیت مثلا شبش رو بهتون بدم. من الان دارم تحلیل تقریبا ظهر میگیرن، ممکنه تو روز تغییر زیادی بکنه. خطوط هم انگار دارن کراس نزولی میخوان انجام بدن، یا حالا کراس نزولی یا مثلا بخوان کراس برابری انجام بدن یا حرکت همچین شکلی. از طرف دیگه خط 63 و 93 جای خوبی کراس سعودیشون انجام دادن ولی خب حالت اب بعدی که ما میخوایم دید سعودی بگیریم. بریم واسه یه تایم 2 ساعته. منطقه واسه ما هم هر لحظه داره مهمتر میشه. من خط زرد رو گذاشتم، گفتم میشه کیجنسن یک روزه. کیجنسن یک روزه ما شده فلت بلند اسپن بی ما. این فلت بلند ما میشه یه ناحیه خودش. من ناحیه‌ای بیام واسهتون بکشم، حالا ناحیه کوچیکم میکشم، این زردش هم میکنم. این شد فلت ما که داریم ازش ریجکت میشیم. اگه بخواد رو به بالا حرکت کنه خلاف قاعده است، میتونه اینجاها بیاد پسش بگیره، یعنی بعد دوباره از اینجا بره بالا. این سناریو میتونه واسه ما قابل قبول باشه، یعنی بیاد خلاف قاعده ابر رو بشکنه. البته خلاف قاعده نمیشه، بله خلاف قاعده نمیشه، میتونه ابر قرمزش رو بشکنه. اینجا فلت خیلی زیاد داریم، 63 رو داریم، 93 رو داریم، اسپن بی هم داریم، کیجن یک روزه هم داریم. خب قدرت این ناحیه خیلی میتونه واسه ما نیاز زیاد باشه، میتونه بشکنه بره رو بالا، بیاد حالا دوباره پول بک بزنه به فلت به سویچ یا مثلا یکی از این نقاط، بعدن رو به بالا دوباره حرکتش رو شروع کنه به شرط سوری بودن اخبار. یک روزه هم بخوایم بریم نگاه کنیم، من قبلش خود پیوت پوینت آپدیت کنم که توی یک روزه به کارمون بیاد. اینجا لولامون رو بخوایم مشخص کنیم، پس من اینم پاک میکنم واسهتون، لول ها رو آپدیت میکنم دیگه، جاشو میدونید خودتون شده میشه میدلاین دقیقاً پیوت پوینت دوم سعودی ما همسان میشه باهاش کاملا. اینم آره یکمون و برای اس یکمون هم خب اینجا میشه درسته. پیوت پوینت رو خاموش میکنم، چارت خلوت‌تر بشه. من ترجیحاً این خطوط رو میکشم واسهتون، بعدم پاک میکنم که شلوغی چارت از بین بره. این شد نقاط پیوت پوینتمون. خوردیم کجا؟ خوردیم به فلت خط 93 روزانه. اینجا کجا بود؟ جایی بود که فلت اسپن بی 2 ساعتمون بود، فلت کیجنمون بود. ناحیه مهمیه، شکستش باید قوی باشه. خیلی ببین چند بار دارم تاکید میکنم اینجا خیلی ناحیه مهمیه، پس ریجکت شدن ازش کاملا یه چیز عادی میتونه باشه، ولی اگه اخبار مثبت باشه ما میتونیم دید سعودی خیلی خوبی ازش بگیریم. ابرم اینجا خب کلوف شده، اینجا حالا اومده باریک شده ولی این باریکش هم خیلی
دلچسب نیست واسه من حداقل. کراس هنوز صورت نگرفته، کراس سعودی خطوط شکل و شمایل خوبی ندارن نسبت کندلای قرمز و اون روند کلا خوب نیست. از طرف دیگه اینجا رو اگه دقت کنید ما اومدیم ابر قرمز خواستیم رد کنیم، خورده اینجا ولی نتونسته بشکنه، اومده از ابر سبز رفته بالا. پس تا زمانی که به ما موقعیت صعود داد با لحظه ای که ما دیدمون بر این شد که ما داریم از اونجا ریجکت میشیم و میخوایم رو به پایین حرکت کنیم، تا این ناحیه که من کشیدم واسهتون این باکسه، حالا تقریبا میشه باکس کوچیکترش اینجا، تا این ناحیه میشه ما انتظار برگشت رو داشته باشیم، بیاد پس بگیره دوباره بره بالا. دید طلا خیلی اونجوری واسه من خوب نبود حداقل نسبت بهش. واسه روزانه که بخوایم ترید کنیم بعد از این ناحیه دیگه قوی ترین جاییه که هست، من لول پیوت پوینتم یکم میارم پایینتر، اینجا مثلا میذارم. بعد از شکست این سقف رو به بالا جای بسیار خوبیه واسه لانگ گرفتنمون، به شرط اینکه اخبار مثبت باشه، ولی خب بیشتر انگار امروز نوسان دلار رو میتونیم داشته باشه، اونم رو به بالا، طلا یکم نزول‌تر رو ببینیم. واسه یه 15 دقیقه‌اش من بخوام لول انتخاب کنم، ریسکی میتونه اینجاها باشه، ولی خب این ناحیه خیلی ناحیه مهمیه، من نمیتونم کوچیک‌ترش کنم. بذار برگردم 2 ساعت ببینم میتونم کوچیک‌ترش کنم ناحیه رو. ناحیه مهمیه، اینجا شاید مثلا یه اف جی هم بوده ولی پر شده. خب ناحیه مهمیه، من برم 5 دقیقه بخوام یه لول بکشم، اینجا خوبه، اینجا بهترین جاییه که شما میتونید پوزیشنتون رو باز کنید. ریسکی که مثلا بخواید اقدام بکنید واسه شورت، چون اینجا ناحیه مهمه، نمیتونم خیلی ترغیبتون کنم شورتش رو بگیرید، بیشتر اگه لانگ بود خب بهتر بود. کندل 4 ساعت امروز هم که فعلا قرمزه، 1 ساعت دیگه 1 ساعت و 40 دقیقه دیگه بسته میشه، فعلا قرمزه، بعدیش هم میتونیم تا حد قرمز ببینیم، به شرط اینکه اینجا که حالا خط 17 4 ساعتمون هست، اگه این قرمز باشه بعدیش میتونه سبز باشه، اگه این سبز بشه بعدیش میتونه قرمز باشه. این هم یه دقتی یا بهش داشته باشید. من برم دی ایکس وای هم بخوام یه نگاهی بندازم واسهتون روزانه، چارتش خوب خیلی گپ زیاد شده، اینجا تحلیل‌های زمانی ما بوده هنوز بهش نرسیدیم. سود خوبی بوده، اینجا ما هم راستای روند اومدیم کراسمون رو انجام دادیم، روند تقریبا قدرتمندی هم بوده واسه ما توی روزانه. اینجا که سویچ انجام شده نزدیک سویچ ابر بوده، قبلش اتفاق افتاده. الان داریم میبینیم که از کیجن دارن یه حمایتی میشن رو به بالا، ولی خب گنبدی شکل شده تنکانسن. کندل روزانه هم خیلی کوچیکه واسه ما، 15 ساعت دیگه بسته میشه ولی خیلی کوچیکه، نوسان بیشتر رو من میتونم ازش انتظار داشته باشم امروز. 4 ساعته سعودی، اینجا هم یه فلته، اینجا هم یه فلته، من باکس بکشم میشه مثلا بیایم اینجا یه تست اینجوری بزنیم، یا نه مثلا بیایم اینجا یه تست بزنیم، یه تستی بالاخره رو به بالا باید باشه، کوچیکه قوی نیست ولی میشه انتظارشو داشت به هر نحوی، تا بیاد این کراس هم اینجاها مثلا صورت بگیره. 4 ساعته خب قاعدتا نزولیا داره بهمون نشون میده، هنوز شکل شمایل درست حسابی نزول پرقدرت رو نشون نمیده، واسه همین من میرم 2 ساعته. توی 2 ساعته ما داریم میبینیم یه لگ ریزشی اومدیم، یه سقف داریم، لگ ریزشی بعدیا میریم، یه گپی این مابین هست، پر کردنش میتونه خوب باشه واسه ما. کندلا خیلی شکل بدیا دارن، شکل ایچیموکو هم یکم به هم میریزن با این کارشون. پس فعلا اگه اخبار مثبت باشه ما میتونیم دید سعودیمون رو داشته باشیم. تا کجا دید سعودی داشته باشیم؟ تا مثلا لول بخوام بهتون بدم اینجاها، شاید تا مثلا ابرم میتونه بیاد اینجا هم میتونه وارد شه. برم نیم ساعته و 15 دقیقه خطوط پیوت پوینت ها بکشم. خطوط پیوت پوینت امروز ما با درصد نوسانایی که داریم یکم کوچیکه، نزدیک به همن، یکم که نه، خوب نسبت به روز قبل بیشتر نزدیک به هم شدن. فاصله شون اگه همین الان هم ببینید فاصله تقریبا زیاد شده. من همش رو روشن کردم، جلسه 2 و درسته. بله من یه دقیقه S1 رو یه نگاهی بندازم. بله اینجاست. خب ما اومدیم به S1 یه حالا تست زدیم، رو به بالا حرکت کردیم، اینجا وارد منطقه تقریبا میشه گفت اشباع داره میشه، یه سقف دو قلویی ما میبینیم توی ADX، یه جور واگرایی طوره، اومده پرقدرت شکسته برگشته، حمایتش نکرده، روند هم حمایتش نکرده. حرکت سعودی ما الان هم داریم میبینیم، یعنی
دو تا کندل پرقدرت 15 دقیقه رو داریم میبینیم. برای لانگش من بخوام اقدام کنم جای ریسکی نداره. بعد از اینجا میتونه جا خوبی باشه کف هفتگی. و واسه شورتش هم چون این اصلا اینجا این گل شده اصلا بی معنیه بعد از اینجا رو من میتونم انتظار داشته باشم. شکل و شمایلش هم توی 1 ساعته بخوام بهتون بگم، ما یه لگ ریزشی داشتیم، ابرمون تقریبا باریکه، قدرت روند خوبی ها داریم، در نتیجه روند خوبی هم داریم. کف قبلی ها اومدیم شکستیم ولی سقف جدیدی هنوز نزدیم. بعد از زدن سقف پایینتر مثلا میتونه اینجا باشه، یه سقف اینجا باشه، میتونه بیاد اینجا رو بشکنه بعدن رو به پایین حرکت بکنه، ما میتونیم اقدام کنیم واسه گرفتن شورتش. یا نه لانگ بخواد حرکت کنه بعد از شکست اینجا که بیاد ابرم رد کنه دیگه، بیاد اینجوری ابرم رد کنه، خطوط بیان کراس کنن که خیلی طول میکشه ولی تو قالب استراتژی من ممکنه طول بکشه، ممکنه شما با یه استراتژی دیگه بتونید لانگشو بگیرید. این شد خلاصه ای از آخر هفته طلا و ایندکس دلار. امیدوارم تحلیل واسه مفید بوده باشه. اگه خوشتون من لایک کنید، اگه نظری انتقادی دارید میتونید تو کامنت ها واسه من بنویسین. اگر هم کلا تحلیل خوشتون نیامد میتونید دیسلایک کنید. با سابسکرایب کردنتون هم از من یه حمایت بزرگی میکنید. موفق و پیروز باشید.